بذار بفرست. با سلامی گرم و درود فراوان به بینندگان برنامه ضیافت در این سیاره زندگی ساز، در هر کجا که ما رو میبینید براتون سلامتی و تندرستی آرزو میکنم. قبل از اینکه وارد ریتم اصلی برنامه بشم و مهمان ارجمندم که از راه دور اومده به شما معرفی بکنم، میخواستم از دو نقاش برجسته، ژاک فراست و جناب بزرگمیر که در اسپانیا و لس آنجلس زندگی میکنه، به خاطر کشیدن دو تا پورتره از من تشکر کنم. حتما میام کارشون رو به شما نشون میدم. من وقتی که کنسرت دارم یا در محله‌های عمومی میرم، یاران ضیافت این برنامه رو حمایت میکنن. در یک عبارت میتونم بگم مهرتان فزون و عشقتان جاویدان. در برنامه هفته قبل یک اشاره شد به هوشنگ کامکار، آهنگساز و محقق، که یک عده از بینندگان خواسته بودن که من یک گفتگویی داشته باشم با هوشنگ کامکار. هوشنگ کامکار در ایران مقیمه و من افتخار همکاری دارم با هوشنگ کامکار، بیژن کامکار، ارسلان کامکار و اصولا خانواده کامکارا. حتما با یه برنامه ریزی و امکاناتی که حتما به وجود خواهیم آورد، یک مقدار کارای اونو بررسی خواهیم کرد و برسات هوشنگ کامکار یک آهنگسازی که خیلی کارهای ارزنده داره که نمیتونیم فقط در چند عبارت از اون رد بشیم. به یکی دیگر از برنامه های ضیافت خوش آمدید. مهمان برنامه ضیافت روژان هست. من روژان رو سالهای خیلی دور، سالهای خیلی قبل، از طریق کارهای موسیقیش باش آشنا شدم و بعد از این طرف از اون طرف شنیدم که روژان یک سنگ صبوره، یک هنرمندی که فقط کار هنری نمی‌کنه، همیشه در جریانات فرهنگی اجتماعی به صورت فعال نقش داره و به یه نوعی همیشه برای حلال مشکلات آماده است. سالهای قبل سفر کردم برای یک کار فرهنگی و اجتماعی بود، ازش خواستم که از اون و همسقفش که به ما کمک بکنه، اونا با آغوش باز پذیرفتن و از اونجا آغاز آشنایی ما با روژان بود و بعد دیگه در کنسرتاش بودم، در کارهایی که زده و فعالیتهایی که داشته در زمینه موسیقی. ولی در آخر کلامم، وقتی که من یه هنرمندی رو میبینم که اینقدر متحده به نام ایران و اینقدر دلش میتپه برای ایرانی، برای فرهنگ ایرانی، من واقعا خودم به عنوان یک موزیسین ازش ممنونم و همیشه روژان در کارهایی که در ارتباط با من و فعالیتهایی که داشته میگه که تنها شرطی که من قبول میکنم سخن از من نیاریم، من این کار رو انجام میدم چون دوست دارم و وظیفه‌ام. برای ما یک کار خیلی زیبا در از ارمغان آورده برای برنامه ضیافت. تشکر فراوان دارم از شهروز و سارو در اون طرف دوربین که ما با هم به اتفاق این برنامه رو اجرا می‌کنیم. شهروز جون بزن بریم یه کار روژان رو ببینیم، تست برنامه اولش برگردیم با روژان می‌خوام گفته می‌کنم. Thank you.
عشق و وفاداری با گلشن پرگلی جیین متوی آوازی دل دار لبهری به پیشیان عشقی طول کشتی آتم خوش ویسی و مهری تو گرمی جینیم ریگای نجاتم لبیره چو شو آسمان میشین سر بارم ملی روح لعشق تو ای وطنم من سو غزل خواهم وردی سان بالن وصلی عشق تو بم خاطر و ناکی روکی نقلی بلی وطن سرمس و صفا هر دو بدل حاکی قبولی آزادینا باغچه دلداری و عشق و صفا بود بخوا نور حیف گلم ایمه به جار لیک جای لب احری به پیشیان عشقی تو کشتی آتم خوش ویسی و مهری تو گرمی جینیم ریگای نجاتم با درود فراوان. اگر تازه به ما پیوستید، همینجوری که اطلاع رسولی کردم، روژان مهمان برنامه ضیافت است، از شمال کالیفرنیا اومده و این کار زیباره که شنیدین در اصل برای برنامه ضیافت در تلویزیون اندیشه آورده بود، پاپولا آزادی، کاری از استاد حسن یوسف زمانی روح شاد که در تورنتو در آخرین سالهای زندگیش در اونجا سپری شد. برادرش یکی از بزرگترین آهنگسازه هست که در ایران مقیمه، بچه های برادرش همه یک خانواده بزرگ هستن، به همشون درود میفرستم. تنظیم درخشان و سبز علیرضا افکاری و همون جوری که روژان به من اطلاع رسونی کرد 40 خورده سال پیش مسر خالدی که اونم یکی از بیشک یکی از خواننده هاییست که بسیار کارهای زیبا داره و منم با استاد میرزاده همکاری کردم باهاش، اونم اینو 44 سال پیش خونده. سلام میکنم به روژان عزیز و خیر مقدم میگم که با تمام گرفتاریاتون با همسقفتون اومدین اینجا که این دعوت من رو قبول کردین که با من گفته بودشتی بشه. سپاسگزارم. منم سلام میکنم خدمت شما آقای خسروی مهربان و سلامی دارم خدمت بینندگان محترم این برنامه. سپاسگزارم همایون جان، خیلی اثر لطف کردی، امیدوارم که شایسته این همه مهر شما باشم. حتما هستین. من همونجوری که در اول برنامه یه پیشگفتار داشتم، در اصل یکی از نقطه‌های روشنی که در زندگی هنری شما وجود داره این
قلب شماست که میتپه برای ایرانی ها و همیشه برای کمک کردن و بتونین یک مسئله رو حل کنین آماده هستین. من همیشه توی برنامه ها میگم مگه یک نقاش، یک نفر موزیسین، یک خواننده چقدر در روز یا چقدر در اون ساعت ها میتونه اون کار خودش انجام بده؟ در از شما و همه افرادی که اون رسالت هنریشون رو در اون طرف کارشون ثابت میکنن، اون به نظر من برای من قابل تقدیره. خودت هم یه توضیح بده از این کار زیبایی که برای ما آورده بودی، از زبان خودت بشنو. با کمال میل. این کار همطوری که شما توضیح دادین حدود 40 سال پیش استاد مظهر خالقی این کار رو اجرا کردن، پپوله آزادی رو، که شعر عثمان احمدی هست و یکی از شاهکارهای استاد حسن یوسف زمانی. یادم میاد که پدرم صدای بسیار زیبایی داشتن و جز به آهنگایی که همیشه زمزمه میکردن این آهنگ بود. بسیار احساس داشتم به این آهنگ. یک سال پیش تصمیم گرفتم که این رو بخونم و البته خوشبختانه آقای خالقی تشریف آورده بودن امریکا و ایشون رو ملاقات کردم. چند ساعتی با هم بودیم و صحبتی داشتیم راجع به مسائل موسیقی و اینها. به من اجازه دادن که هر کدوم از کارهای قدیمی ایشون رو مایل باشم بتونم به هر حال به عنوان یک زن کرد ایرانی بخونم و اجرا کنم. بفهمید. نه گفتم شما قد مهربان صحبت میکنیم، من قدر سخنتون شیرینی که من دوست دارم بیشتر در قالب شنونده باشم. خواهش میکنم. من گوش بدم. بله، بعد به هر حال کارو ما تنظیمش رو دادیم با آقای علیرضا افکاری و اینجا کارو اجرا کردم. عرضم به حضورتون حدود یک ماه پیشم توی سان فرانسیسکو دوست گرامی آقای حمیدرضا شفیزاده اومدن به اونجا و ما این ویدیو رو تهیه کردیم. بسیار جالب. در اولین بخش سوالاتم از شما، اصلا چه انگیزه‌ای باعث شد؟ دارم دنبال یه اسمی میکردم که ببینم کسی که رو تاثیرگذار بود که رفتی دنبال کار موسیقی به صورت جدی چه کسی بود؟ البته الان یه اشاره کردی، گفتی پدرم صدای خوشی داشت. آقای خسروی، به هر حال من توی خانواده بزرگ شدم که همیشه آوای موسیقی در اون خانواده جاری بود، به گوش میرسید. همه میتونم بگم اعضای خانواده، برادران و خواهران میخونن، صدا دارن و پدر مشوق بسیار خوبی بود برای ما. در زمانی که به هر حال من در ایران زندگی میکردم، توی فعالیت‌های دبیرستان، دبستان، مدتی توی رادیو کرمانشاه در بخش برنامه کودک حتی فعال بودم و زمانی که در ایران زندگی میکردم، به هر حال به دلیل مشغله‌های زندگی و وظایفی که داشتم و زمینه‌هایی که وجود داشت، مدت کمی با استاد تعریف، صدیق تعریف کار کردم. مدتی در خدمت خانم هنگام اخوان بودم در سازمان انشای موسیقی. بستر فعالیت اصلی در واقع از زمانی آغاز شد که من به امریکا مهاجرت کردم و حدود سال 2004 اولین کارم رو در واقع به شکل رسمی منتشر کردم، دو آلبوم دلشده و کردستان رو. و بعدم از اون زمان در خدمت شما دوستان خوب در امریکا هستیم و برنامه‌های مختلفی به هر حال بعد از اون آغاز فعالیت هنری اجرا شده در مرکز آکادمیک امریکا. خیلی خوشحالم، به خصوص وقتی که هنرمندایی که اسم افرادی که خیلی مسئولیت‌های سنگینی داشتن در این سال‌ها، این همه کارهای درخشنده، کارهای زیبا ضبط کردن، این همه شاگرد تربیت کردن، وقتی که شما از استاد تعریف یادی میکنیم یا از خانم هنگام اخوان، بر صورت در اصل یک رایه دلانگیزی میدیم به این برنامه ضیافت، چون من فوق العاده بر این افراد احترام قائلم و با سختی هایی که هر کدومشون برای خودشون دارن، سالهای خیلی پرباری داشتن و ما همیشه آثارشون رو برخلاف یا میشتویم میبینیم.
اگه موافقی، چون انقدر تو برای ما کلیپ آوردی و انقدر تصویر آوردی، من بیشتر دوست دارم که کاراتو گوش بدن. حالا یه دفعه حتما با دوربین میام شمال کالیفرنیا بشینیم خیلی مفصل با هم ساعت‌ها صحبت بکنیم. با موافقت کارگردان برنامه بریم یه کار دیگه روژان اگه آماده است ببینیم که برگردیم باز بریم. Thank you.
به برنامه ضیافت نگاه میکنید. یکی دیگر از کارهایی که در آلبوم کردی روژان بود و دیدیم، روژان جان توضیح بده ببینیم این کاری که الان پخش شد، کار کردی چی بود؟ که این آهنگ کردی به زبان و لهجه منطقه اورامانات پاوه و توی سیدی کردستان هست به اسم گلکم نخشانه. بله. شما خودتون کدوم از کدوم شهر کردستان هستید؟ من متولد سنندج هستم. متولد سنندج هستی. من یکی از این سالهایی که راجب این دکلمه که در اون کار بود میخواستم در کار اول پخش شد، اون از شما سوال کنم ببینم اون دکلمه چی بود مفهومش؟ آقای خسروی، این شعر پپوله آزادی یا پروانه آزادی شعر بسیار احساسی است. برای من در واقع معنا این گونه جا افتاده که میتواند از زبان مادری باشه به فرزندش. داستان این که در کجا به دنیا آمدی، شهر زیبای محل تولدت و خاطرات دوران کودکی و یک سری مسائل احساسی. دکلمم در واقع بخشی از خود تکرار اون شعر اصلی هست و من وقتی که حدود 3 هفته پیش این کار بیرون اومد تقدیم کردم به همه مادران که از بچه هاشون به هر دلیلی دور هستن، برای اینکه واقعا رابطه احساسی زیادی با این آهنگ دارم. درود بر شما. سوالی که میخواستم ازت بکنم همون جوری که هم اشاره کردم، خارج از مسئله موسیقی همیشه دیدم که قلبت میتپه برای مسئله حقوق زنها، مسئله که در جامعه به یه نوعی تعادل نداره و الان هم که اومدی به شهر فرشته ها در صبح تا شب میبینم پشت درهای بسته با افراد دیگه همیشه جلسه داری و فعالیت میکنی که این بخش از فعالیتات هم خیلی برای من قابل ارزشه، شاید بیشتر نگاه عمیق‌تری رو این بخش دارم. میخواستم ببینم که الان چه خبره که اومدی لس آنجلس؟ اجازه بدین که اینجوری شروع کنم توضیحاتم. و همین جان، اینها در واقع خصوصیته، اینها چیزایی است که انسان باش به دنیا میاد که بعد کم کم شکل میگیره و تکامل پیدا میکنه. من در تمام طول زندگیم بی تفاوت نبودم راجع به محیط اطرافم، خودم روی انسان احساسی و عاطفی میشناسم. طبیعتا خب از زمانی هم که کار اجتماعی و هنری ما شروع کردم شاید مسئولیت بیشتری برای خودم قائل هستم به عنوان یک زن تو این جامعه یا به عنوان یک مادر. به همین علت متعهد میدونم خودم رو که ارتباطم با جامعه اطرافم فقط مسئله موسیقی نباشه، نگاه کنم و ببینم اگر جایی من میتونم حضور داشته باشم و کمکی از من میتونه در واقع مثمر ثمر باشه. همطوری که توضیح دادین به هر حال به دلیل تجمع بیشتر ایرانی ها تو این منطقه فعالیت ها حالت متمرکز تری داره توی لس آنجلس. در اونجا در سان فرانسیسکو هم ما به هر حال فعال هستیم، سازمان هایی هست از نظر کمک به کودکان، مسائل زنان و حتی در مورد اعتیاد و کلاسایی که ما بچه های جوان ایرانی رو که به هر دلیلی مشکلات خانوادگی دارن یا آلودگی هایی دارن اینها رو شناسایی میکنیم، به اون کلاس ها معرفی میکنیم و یه مقدارم از فعالیت هم در اینجا متمرکزه. همینجوری که توضیح دادم خدمتون، مثلا 3 سال پیش ما اینجا با یک مسئله واقعا مشکل یه عده از زنها و دخترایی که ایلیگال بودن و گرین کارت نداشتن و مجبور بودن به کارهای بسیار سنگین با حقوق کم و بعد مشکلاتی که در این مسیر براشون به وجود می اومد و بعد مسئله اعتیاد در بین تعدادی از جوانامون که بسیار فعالیت کردیم با یک دست خانم‌ها که بتونیم اینجا یک مرکزی رو به وجود بیاریم برای پناهگاهی برای این زنها و این دخترهای جوان
به اسم خانه امن. خیلی هم تلاش کردیم در این مورد. خب تلاشامون هم به جایی رسید ولی بعد به دلایلی فعلا متوقف شده، ولی ادامه خواهیم داد به امید خدا و انشالله که بتونیم برسیم اون اهدافی که داریم. حتما به خاطر اینکه وقتی که میبینم در گروه شما صداقت وجود داره و هدف وجود داره حتما میرسید. شاهد هستم که با بنیاد آینه با داریوش هم کار میکردی، درسته؟ بله، دقیقا در همون زمانی که عرض کردم سال 2010 همکاری ما در بنیاد آینه شروع شد و چندین کار رو در واقع پیش بردیم در بنیاد آینه و حتی کاری رو مشترکاً با داریوش عزیز اجرا کردیم. ایشون که در واقع عشق و علاقه قدیمیش هست و با تمام توان دارن حرکت میکنن و کارشون انجام میدن، ما هم در این مسیر اگر کاری از دستمون بر بیاد انجام میدیم. حتما بر بیاد. اگه اجازه بدی با موافقت بچه های اون وره دوربین اگر که آماده هستن بریم یه کار دیگه ببینیم. وقتی که خانم روجان به طور احساسی صحبت میکنه از این مشکلات، مرسد با این تجاری بریم یک کار موزیک ببینیم، برمیگنیم و گفتگو رو ادامه بدیم. Thank you.
نشسته در نظر، من به کجا نظر کنم؟ پوست گرفت شهر دل، پوست گرفت شهر دل، من به کجا سفر برم؟ آمدم که سرم عشق تو را به سر برم، بر تو بگویم که نه، بر تو بگویم که نه. شکرم شکر برم، در هوس خیال او همچو خیال گشتم، از سر رشت نام او نام رخ قمر برم. آمدم که سر برم عشق تو را به سر برم، بر تو بگویم که نه، با سلامی دوباره کم کم به بخشای پایانی برنامه نزدیک میشیم. یکی از دلایل انتخاب من برای این کار این بود که روژان خیلی کارهایی داره که هم به زبان فارسی میخونه و هم به زبان کردی. حالا ازش سوال میکنم که خواستم ببینم احساست در خوندن شعرهای فارسی راحت‌تر یا کردی؟ ولی هر دو رو میبینم که اون احساس قوی رو داری و اجرات خوبه. خودت چه نظری داری؟ سوال خیلی قشنگیه همایون جان. من وقتی صبح از خواب بیدار میشم تا قبل از ساعت 9 فارسی نمیتونم صحبت کنم. همیشه زبان مادریه، زبان کردیه، یا وقتی خیلی عصبانی میشم حتما با زبان کردی صحبت میکنم. ولی از مزاح گذشته، در واقع کردی زبان مادری من هست و احساس الفت و احساس عجیبی نسبت به این گویش دارم. در ضمن اینکه زبان سلیس و زیبای فارسی هم زبان دوم منه و چون در واقع وقتی که احساس هست همه چی رو میشه به نقش کشید در واقع، و سعیم این است که آهنگای فارسی هم با قدرت آهنگای کردی اجرا کنم. امیدوارم که این گونه باشه. چه خوب. من چون به دقایق پایانی نزدیک میشیم، دو سه تا سوالمو در یه قالب میارم. یکی که میخواستم بپرسم که آیا کنسرتی داری یا نداری، یا برنامه آیندت چجوریه، و یه توضیح بدی که ببینیم که در آینده چی کار رو میخوای بکنی که بیشتر باش آشنا. امیدوارم که عمری باقی باشه و در صدد این هستم که یه سی دی، یک کار جدیدی در واقع مجموعه زیبایی بتونیم جمع‌آوری کنیم به لطف شما و هنرمنده نازنینی که اینجا هستن، و عرضم به حضورتون هم فارسی خواهد بود و هم کردی در گویش‌های مختلف، که این بار هم کردی کرمانجی که بخشی دیگر از زبان کردی است در واقع توی کارام خواهد بود، و در حال جمع‌آوری شعر هستم و اینکه چه کسانی تنظیم‌ها رو انجام بدن. به هر حال مدتی طول خواهد کشید ولی مشغول فعالیت هستم. در اصل الان در آینده نزدیکی برنامه‌ای نداری بروی روی صحنه، مثل که داری میری بیرون از آمریکا، درسته؟ توری خواهد بود در اروپا که هنوز هم مطمئن نیستم در مورد تاریخ ها، ولی در هر حال انشالله هرچی که خیر باشه همون اتفاق میافته. اطلاع رسونی میکنی. من آرزوی موفقیت برات دارم. در اصل در یک برنامه محدود که در این ساعت محدود من میخواستم ویدیواتو پخش کنم، میخواستم راجع به فعالیت هایی که در زمین اجتماعی داری، فرهنگی داری، همونجوری که گفتم واقعا این کلمه رو که گفتم سنگ صبوره روژان، اینو از تای قلبم گفتم و میدونستم که خودتم زیاد خوشحال نیستی وقتی که من راجع به کارهایی که در رابطه با جامعت میکنی، در رابطه با آدم های مختلف، خودت هم تأکید میکنی که سخن نگیم از اونا، ولی خب یه کاری که توی ویدیو هست خب همه میبینن.
امیدوارم بتونم در یک فرصت مناسبتر با دوربین بیام تو این جلسه‌هایی که داری. میدونم که خب همکاراتم شیرزنای دیگه هم هستن که در کنارت هستن، همتون با هم مثل یه دستی که 5 تا انگوش داره، در اصل این 5 تا انگوش میشه یه دست، شما همه در کنار هم میتونین به کارهای مفیدی انجام بدین که تا الان دادی. در طول برنامه همش توی این فضای این کار اولیت بودم، پاپول آزادی که نه. از اینجا درود میفرستم به علیرضا افکاری، یکی از هنرمندای خیلی خوب. میخواستم با موفقیت خودت، چون 4-5 تا کاراتو جمع کرده بودم، کارای روژانو، که با اون برنامه رو به پایان برسونم، ولی بخواستم تغییر عقیده بدم، از کارگردان فنی خواهش کنم یه دفعه دیگه اون پاپول آزادی رو پخش کنه که بریم اون دکلمش هم ببینیم. اگه کاری داری و پیامی داری بده که خدافظی کنیم و بریم و بعدم اونو پخش بکنن که بیرون. سپاسگزارم از لطفت آقای خسروی عزیز. منم از شما. همیشه برنامه‌های بسیار ارگنایز، مرتب، بسیار شیرین سخن. افتخارم هست که واقعا با شما دوستم. ممنونم که منو پذیرفتین تو این برنامه و براتون آرزوی سلامتی دارم و برای بیننده‌های محترم برنامه ضیافت هم همینطور. تشکر فراوان از همسقفتون و شما که این راه دراز اومدین و امروز هم میدونم که کلی قرار داشتی با تمام شلوغی‌هایی که در لس آنجلس استودیوی ما رو سبز کردید. کم کم به برنامه ضیافت و چراغش رو خاموش میکنم و در پایان بخش یکی دیگر از برنامه‌های ضیافت براتون روزهای آفتابی، شب‌های پر ستاره با یه سبد پر از عشق بزنیم. بچه‌ها بریم. ضمن قزالم که کارگردان مهربانم الان اضافه شد به اتاق فرمان، به اونم درود می‌فرستم. بریم کار آخر رو ببینیم. روز روزگار به شما خوش. What are these songs by Lennon?
وصلی عشق تو بم خاطر و ناکی روخی نخی قبله وطن سرم سو صفا هر دو بدل پاکی قبولی از آدینا باغچه دلداری و عشق و صفا بود بخوزور حیف گلم ایمه به جار لیه جان لبه ریبه پیشیان عشقی تو کشتی آتم بود خوشویسی و مهری تو گرمی شینیم رگای نجاتم بود مزاری آواتی من توی نوگلی عشق و وفاداری با گلشنی پرگلی جینم توی آوازی دلداری لبهری به پیجیان عشق تو لدل کشتی آواتم بو خوشویسی و مهری تو گرمی جین و رگای نجاتم بود.